نروژ از اون کشورهایی که داستانش برای ما جالبه. کشور نفتیه که وضعش خوبه. نروژ الان کشور ثروتمندیه، از نظر خیلی از معیارهای کیفیت زندگی و کیفیت حکمرانی و اینها مثال زدنیه، الگوی واقعا. از این نظر خیلی کشورهای دنیا بهش کنجکاوی دارن. ما چون کشور نفتیه یه مقدار کنجکاویمون هم بهش بیشتر. کشوری در اسکاندیناوی همسایه روسیه است و عضو مؤسس و مؤثر ناتو، انقدری که دبیرکل ناتو نخست وزیر سابق نروژه. کشور نسبتاً جوونیه، 100 سال تقریبا که مستقل شده. قبلش 100 سال تو سوئد بود، 400 سال قبلش تو دانمارک بود، الان بیش از یک قرنه که مستقل. کشور بی مشکلی هم نیست، هیچ کشوری بی مشکل نیست. نروژ هم خیلی جاهاش و خیلی سیستماش ایراد داره، ولی خیلی چیزاش هم مثل سیستم تأمین اجتماعیش، مثل بیمه فراگیرش یا مثل آمادگی اقتصادش و نهادهاش برای دهه‌های آینده حسرت برانگیزه واقعا. نه فقط برای کشورهای دور، بلکه حتی برای کشورهای همسایش، کشورهای نزدیکش، هم نزدیکش از نظر جغرافیایی و هم نزدیکش تو نمودارا. بسیاری از شاخص‌ها رو که جدولشون رو نگاه کنیم، نروژ بالاست و این نشون میده که کشور خوب داره اداره میشه دیگه. یک نشونه‌ای که احتمالاً کشور خوب داره اداره میشه وقتی طولانی مدت بالاست. چرا خوب داره اداره میشه؟ چطوریه؟ خب چون نفت دارن آقا. نروژ نفت و گازش خیلی زیاده، جمعیتش هم میدونی کمه. اینه که این اصلا این رفاه و رونق همچین هنری هم نیست، هنر خاصی لازم نداره. همه دوست دارن این کارا رو بکنن، همه بلدن این کارا رو بکنن. پولش نیست. پول که باشه همه میتونن، مخصوصا اونم پول نفت زیاد و جمعیت کم. همین تو این ویدیو میخوایم ببینیم که این حرف چقدر درسته، یعنی در واقع میخوایم ببینیم چقدر این حرف غلطه که اون حالا 1 دقیقه هم بیشتر طول نمیکشه. بعد میخوایم بقیه‌اش ببینیم که خب پس اگه این نیست چیه پس داستان. حرف اونطوری واسه همون پای منقل و موقع پرتقال پوست کردن و مثلا تو کافه و اینا خوبه دیگه. ما میخوایم یک کمی دقیق‌تر حرف بزنیم. یک کمی وقت گذاشتیم تحقیق کردیم. به نظرم میارزه که این 1 ساعت وقت رو بذاریم درباره یکی از مهمترین موضوعاتی که به تاریخ معاصر ما هم مربوط هست یه مقدار مطلع تر باشیم. به نظرم شاید اون وقت بتونیم یه چیزی مثل این نمودارا رو بهتر بفهمیم که چرا اینطوریه. این نموداری که نشون میده توش هر ایرانی یا هر نروژی یا هر ونزوئلایی به ازای هر نفر این کشورها چقدر نفت و گاز دارن، و بعد این نموداری که نشون میده به ازای هر نفر تولید ناخالص داخلی هر کدوم از این کشورها چقدره. ونزوئلا و ایران و نروژ به ازای جمعیتشون چقدرشون. اختلاف اینجا معلوم میشه دیگه. اینجا معلوم میشه که اینا نفتشون زیاده، جمعیتشون کمه، به در همون جایی میخوره که گفتم. پس داستان چیه؟ داستان اینه که نروژ نفتشو مدیریت کرد. جواب سادهش نروژ بلد بود که چیکار کنه، بقیه بلد نبودن مثلا. ولی خب نروژ چرا بلد بود؟ چی رو بلد بود اصلا؟ از کجا بلد بود؟ چطوری یاد گرفت چیزایی رو که بلد نبود؟ اگه بلد بود چرا 20 سال یه مسیر رفت که رسید به تورم و ترکیدن بازار مسکن و اینا، بعد رفت یه مسیر دیگه؟ اینجاست که سوالا جالبتر میشه، جواباش هم یه مقداری کار بیشتری میخواد، یه مقداری کنجکاوی و یه مقدار وقت و تحقیق و سوالهای بهتر و سوالهای بیشتر. و این کاری کردیم، یه خوره تحقیق اینطوری. من خودم هم چند سال نروژ زندگی کردم، یه تجربه هایی دارم، یه چیزایی شنیدم و خوندم و دیدم که البته تو همین تحقیق فهمیدم خیلی از چیزایی که خوندم و شنیدم دیدم خیلیاش ناقص بود، خیلیاش هم ساده غلط بود. آدما چیزایی که شنیده بودم همینطوری، همین صحبت دیگه، آدما هر جا میشینن صحبت میکنن، همینطوری تو این صحبت‌های کاله گپی یه چیزای واقعا پرت و پلایی من از آدمایی که فکر می‌کردم آدمای خیلی پرتی نباشن شنیده بودم، ولی الان میفهمم که حرفای دقیقی نبوده. قصه نروژ رو می‌خوایم بگیم در این مثلا 100 سال اخیر، 150 سال اخیر، نه اون شکلی که معمولا تو کتاب تاریخ می‌خونیم که این پادشاه بود و اون جنگید و این فلان شد و نه. با یه سوالی رفتیم سراغ نروژ که نروژ چیکار کرد که نفت انقدر براش خوب شد، و برای جوابش می‌خوایم بریم ببینیم که نروژ چطوری و کی نفتی شد و قبلش چی بود و بعدش که نفتی شد چه کاری کرد که با بقیه دنیا فرق کرد. نفت در نروژ دهه 60 پیدا شد، آخر دهه 60، 1969 میشه آخر دهه 40 ما، 60 سال یا 70 سال دیرتر از ایران. و نروژ قبل از اینکه نفت پیدا بشه فقیر نبود، خبری از این ثروت و رونقش نبود، ولی فقیرم نبود.
در مسیر توسعه هم بود. همین نمودار جی دی پی پر کپیتا رو نگاه کنیم برای قرن 19 می‌بینیم 1870 نروژ در سطح کشورهای مثل فنلاند و ایتالیا و اسپانیا و از اقتصادهای پیشرو پایین‌تره، ولی مثلا از جایی مثل پرتغال به مراتب بهتره، از اروپای شرقی بهتره، از مکزیک و آمریکای لاتین و کشورهای آسیایی و اینا بهتره. لیگ برتر اقتصاد دنیا نیست، ولی اینم که فکر کنیم فقیر بوده اشتباهه. ضمن اینکه تو همین نیمه دوم قرن 19 در حال صنعتی شدن و افتادن تو مسیر توسعه هم بوده. نیمه دوم قرن 19 از نیمه اولش خیلی بهتره. چطوری؟ هر کشوری رو بخوایم داستانشو بگیم باید جغرافیاشو نگاه کنیم. اگر ندونیم یک چند تا سوال اصلی رو درباره جغرافیاش نتونیم جواب بدیم، بقیه حرفامون در مورد اون کشور خیلی ممکنه جای سفتی نباشه. اینم هست که جغرافی رو که تو مدرسه موضوع خیلی بی‌مزه‌ای بود برای من، الان برای من موضوع جالبی کرد، رشته جالبی کرد. جغرافی نروژ رو ببینیم. نروژ یک کشور تقریبا درازیه با خط ساحلی طولانی و کوهستان‌های گسترده. مساحتش کم نیست، ولی از این همه زمین فقط یک کوچولوش قابل زندگی کردنه. جمعیتش هم شاید واسه همینی که اینقدر کمه. جغرافیاش اینطوریه، آب و هواش سرده، سخته. مثلا نروژ کنار ژاپن ببینید، یه خورده شبیه همین شکلشون و اندازه‌شون و اینا، هر دو هم کوهستانی هن. ولی همه دو تا کشور رو جمع کنی روبروی هم، به ازای هر نروژی بیش از 20 نفر ژاپنی داری. یعنی تو این سرزمین بزرگ جمعیت کمی پخش شدن. پخش و پلا کلا تو کمتر از 3% خاکش میشه کشاورزی کرد. یعنی اصلا اگه نگاه کنی ارمنستان مساحت از زمین‌های قابل کشاورزیش اندازه نروژه. ارمنستانی که 12 بار از نروژ کوچیک‌تره، 12 تا ارمنستان تو نروژ جا میشه، ولی زمین‌های کشاورزیشون با هم برابرن و همین زمیناش هم پراکنده و کوچیکن. یعنی کشور مناسبی برای کشاورزی نیست. پس اینا چیکار میکردن این همه قرنی که جز کشاورزی خیلی کار دیگه نمیشده کرد؟ این جغرافیایی که کشاورزی رو انقدر دشوار میکنه، از اون طرف یک فرصت‌هایی هم به نروژ میده. مثل چی؟ مثل اینکه نگاه کنین قرنها رفتن از شرق نروژ به غرب نروژ یا از شمال نروژ به جنوب نروژ در همون کرانه غربی عملا غیر ممکن بود. با این کوههای صخره‌ای بلند و این آب دره‌های عمیق و اینا واقعا جبر جغرافیایی بود که خب اخیر نظرات جلوی توسعه رو، جلوی وصل شدن اینا رو اصلا به هم میگرفت. همین امروز هم از نظر خط آهن نروژ کشور پیشرفته‌ای با یک شبکه گسترده حساب نمیشه، حتی در مقایسه با همسایه‌های اسکاندیناویش سوئد و دانمارک و اینا. پس این شهرها و زیستگاه‌ها چطوری به هم وصل بودن؟ حالا شهر که نه، همین ده‌ها و اینا چطوری به هم وصل بودن؟ با چی به هم وصل بودن؟ از مسیر آب. با این همه آب دره یا فیورد، نروژ یک خط ساحلی خیلی خیلی طولانی داره. نروژ رو کنار بریتانیا ببینید. نروژ جزیره نیست که مثلا همش دورش آب باشه، ولی خط ساحلی نروژ فکر می‌کنین چند برابر خط ساحلی بریتانیاست؟ 5 برابر. به خاطر این همه تو رفتگی و این آب دره هایی که اومدن وسط خشکی. این یعنی چی؟ یعنی که درسته که نروژ کشور کوهستانیه، مثل ایران، مثل افغانستان، مردمش جدا جدا از هم زندگی میکردن تا قبل از اینکه راه هم بیاد. اینکه یه بار سنگین رو از یه جایی ببری یه جای دیگه خیلی کار سختی بود. اما تو نروژ چون همه چی لب آب بود یا لب رودخونه‌ای بود که تهش میریخت توی فیوردایی که به هم یه جوری وصل بودن، رفت و آمد ممکن بود. یعنی میشد بندازی تو این فیوردا از جایی بری جای دیگه. ممکن بود و عملی هم شد. نروژی‌ها شروع کردن در قایق درست کردن و کشتی سازی و دریانوردی و اینها خیلی خوب شدن. این جغرافیا نیازی درست کرد، در جواب اون نیاز جامعه نروژ شد یکی از پیشتازان در صنعت کشتی سازی و دریانوردی از قدیم تا امروز. یعنی وایکینگ ها هم میدونیم در کشتی سازی خیلی خوب بودن، استاد شده بودن در اینکه کشتی‌هایی بسازن که باهاش بتونن برن سفرهای طولانی در سده‌های میانه. چند قرن قبل از اینکه کریستوف کلمب و اینا بخوام برسن آمریکا، وایکینگ ها رفتن رسوندن خودشونو به نیوفاندلند، به خاک دنیای جدید. یا اینکه از این طرف بیان سمت روسیه، بیان ولگا، از اونجا بیان دریای کاسپیان بزنن، به دریا تجارت کنن. داستان لیگ هانسا رو گفتیم در قرون وسطا در دریای شمال، در بالتیک، با شهرهایی در انگلیس و آلمان و بالتیک و روسیه امروز و
اینا تجارت بکنن. اینا همش نشون میده که در کشتی رو در دریا و اینا خوب بودن. جلوتر در عصر اکتشاف هر وقت داستان کاوشگرا رو بخونیم به اسمای نروژی میرسیم. آدمایی که یا خودشون راهگشا بودن، پیشتاز بودن، مثلا نانسن، آموندسن، از این آدما نروژ زیاد داشته، یا آدمایی که کشتی میساختن. داستان شکلتون رو اگه تو چنل بی شنیده باشین، کشتی وقتی میخواست بخره میومد سراغ کشتی سازای نروژی. یا حتی وقتی که توی آنتارکتیکا بود، در جنوبگان بود، وقتی خسته و له بعد از چند هفته سرگردانی در کوههای جنوبگان خودش رو رسونده بود به یه جایی در جزیره جورجیای جنوبی، رفته بود اونجا چون میدونست اونجا یه سری نروژی هستن که از این بالا اومدن اون پایین دارن شکار نهنگ میکنن. یعنی چی؟ یعنی نروژی ها از قرنها قبل از اینکه نروژی وجود داشته باشه صنعت کشتی سازی و دریانوردی خوبی داشتن، انقدری که میرفتن کشتی‌های نروژی تا آبهای خیلی دور و اونجا کار میکردن. تو خود نروژ هم این رودخونه ها و فیوردها و اینا بودن و کشتی‌ها تو اینا میرفتن و میومدن و این کمکشون میکرد که مثلا صادرات الوارشون از بقیه کشورهای اروپایی بزنه جلو. حتی از کشورهایی که جنگلشون از نروژ بیشتر بود، سوئد، روسیه، ولی نروژی‌ها چون شبکه حمل بار دریاییشون برقرار بود، یعنی دسترسی پیدا میکنن، با قایق میتونستن تا عمق جنگل برن تو، میتونستن درخت‌ها رو از جاهای خیلی توتری حمل کنن بیارن برای صادرات. به نظر اصلا تو همون رودخونه بیاد پایین برد از تو فیورد بگیرن. صادراتشون نسبت به سهمشون از جنگل‌های اروپا در قرن 19 هم خیلی زیاد بود. صحبت وقتی رو داریم میکنیم که 100 سال هنوز مونده نفت کشف بشه ها. نیمه قرن 19 هستیم. میخوایم ببینیم نروژ در چه حالی بود لحظه ای که به نفت رسید. این قرنی هم هست که نروژ صنعتی میشه. اینجا هم باز جغرافیاش به کمکش میاد. نروژ پر رودخونه است و پر کوهه. آب وقتی از کوه بیاد پایین یعنی انرژی. نروژ دسترسی مجانی داره به کلی منابع انرژی. اونم انرژی که حالا اون موقع نمیدونستم، ما الان قدرشو بیشتر میدونیم چون انرژی تجدیدپذیر، انرژی پاک اصطلاحاً. این همه آبشار، این همه آبی که از ارتفاع میاد یعنی انرژی، یعنی برق. این درختایی که میبریدن تو رودخونه میومدن پایین، همونجا کارگاه چوببری داشتن اون پایین که انرژیشو داشت از همون رودخونه میگرفت. یعنی اون رودخونه 2 تا کار بزرگ رو براشون مجانی میکرد، هم باربری رو، هم تأمین انرژی کارخونه چوببری رو، و اینطوری صادرات الوار نروژ خیلی بالا بود. از اواخر قرن 19 داشت صنعتی میشد. در صنایع برقابی خیلی خوب بود. به همین کنار رودخونه میگم کارخونه میتونستن خیلی بسازن. بسیاری از شهرهای نروژ اینطوریه که کارخونه هایی کنار رودخونه و بعد خونه های برای کارگرها و بعد اونجا اون محل بزرگ شده، رشد کرده. انرژی ارزون کمک کرد یه صنایع مثل آلومینیوم و اینا بزرگ بشن در نروژ. جنگل زیاد داره، کاغذسازی و حالا تولید چوب و الوار هم که گفتیم. البته بیشتر مردم همچنان صنعت نیستن، بیشتر مردم همچنان در کشاورزی و ماهیگیری هن که خب حالا با این آب و هوای سرد و سختش کشاورزی خاصی هم نبود، ولی بالاخره همونی که بود. و بعدم ماهیگیری، ماهی کاد و ماهی هرینگ، صادراتش هم عمدش همین بود، ماهی و خدمات دریایی و دریانوردی. ولی یادمون نره فقیر نیستن. از نظر سرانه ثروت گفتیم اینجا به هیچ عنوان جز کشورهای فقیر اروپا هم نیست نروژ حتی، و داره بالا هم میاد. منتها خب زندگی سخته، واقعا زندگی سخته. خیلی از نروژی‌ها مهاجرت میکنن، میرن اون موقع میرن کانادا، میرن آمریکا. روستایی عموما پراکنده است، جمعیت غیر متمرکز، دسترسی سخته، راه‌ها خیلی ضعیفه و این ادامه داره تا اول قرن 20 هم ادامه داره. همچنان کشور فقیری نیست. انقدری که بیایم 3 دهه 4 دهه توی قرن 20 قبل از اینکه جنگ جهانی دوم شروع بشه، نروژ وضعش اینه از نظر جی دی پی پر کپیتا. دیگه قبل از جنگ یکی از بالاترین هاست در اروپا. چرا؟ از جمله به همون دلایلی که گفتم. این دهه‌های اول قرن 20 نیروگاه‌های برقابی، رودخونه‌هایی که انرژی درست می‌کنن، سد زدن و توسعه صنعت برقابی و اینا اتفاقیه که در نیمه اول قرن 20 افتاد. یه طوری نیروگاه آبی ساختن که از 1950 بیش از 95% کل برق مصرفی نروژ از نیروگاه‌های آبی تأمین میشه. صنعت برقابی همچنان هم البته هست و داره میسازه و پا به پای بالا رفتن مصرف تولیدش رو هم زیاد میکنه. البته دیگه جزو بزرگترین صنایع نروژ نیست، ولی خب همچنان
هست و رشد صنعت برق‌آبی قبل از جنگ جهانی دوم یعنی نروژ خیلی زود الکتریفای میشه، برقی میشه. برق انرژی جدیده، همه کارهایی که قبلا انجام میشد حالا قراره با برق انجام بشه. از جمله مهمترینش همین در صنایع انرژی بری مثل آلومینیوم که از همون موقع تا امروز تکیهشون به همین برق آبیه. نتیجه این که نروژ از همون موقع تا امروز از بزرگترین تولید کننده های آلومینیوم در کل اروپا، فکر میکنم بزرگترینه. بجز این البته حالا رو تحقیق و توسعه هم هزینه میکردن و یه مقدار کار میکردن. صنایعی که فکر میکردن صنایع آینده بتونه باشه، رو انرژی هسته‌ای، روی تلکامیونیکیشن، ارتباطات و صنایع دفاعی و نظامی و اینا چیزایی بود که فکر میکردن آینده داره، روش کار میکردن. اینم باز نگاه کنید، اینم کاری نیست که یک کشور فقیر عقب مونده بخواد بکنه. اینو تکرار میکنم به خاطر اینکه یکی از چیزایی که تو مغز من رفته بود این بود که نروژ کشور فقیری بود تا نفت آمد، که به وضوح حرف اشتباه، درست نیست. جامعه ولی چطور بود وضعش؟ حالا جامعه منظورم اینه که مردم چه جور مردمی بودن که تا حد خوبی باسواد بودن. مخصوصا حالا کلیسای لوتری هم خیلی نقش داشت تو این گسترش آموزش عمومی و باسواد کردن جامعه. خیلی زود خیلی زیادشون باسواد بودن. مقایسه بکنید، ایران زمان انقلاب نصف جامعه بیسوادن، هنوز بیش از نصف جامعه اگه اشتباه نکنم بیسوادن. اون موقع تو نروژ تقریبا دیگه بیسوادی نیست، خیلی تفاوته دیگه بین 50% و 100%. این تازه سال 1979 سال 57 میگم، قبل از انقلاب. از قبل از کشف نفتم وضع سواد در جامعه نروژ خوب بود، جامعه باسوادی بود تا حد خیلی زیادی. جامعه باسواد، حکومتش پادشاهی مشروطه است که حکومتی که هنوزم هست، نظام حکومتیش اینه در واقع. البته از همون موقع، از قبل از پیدا شدن نفت، قبل از ثروتمند شدن، دولت‌های نروژ سیاست‌های رفاهی هم دارن. اینو باید بگیم، اینم یه چیزی که فکر می‌کنیم چون نفت دارن سیاست‌های رفاهی دارن، در حالی که اینطوری نیست. هم نروژ از قبل از نفت سیاست‌های رفاهی گسترده داشت، هم کشورهای دیگر اسکاندیناوی که نفت ندارن این رو دارن. یه مدلی از دولت رفاه پیاده کردن کشورهای نوردیک که خب واقعا در کل تجربه بشری نظیرش یا نیست یا خیلی خیلی کمه که یک سیستمی، یک نهادی، یک سنتی حتی باشه، تونسته باشه اینطوری بیاد به کمک کسایی که بیش از همه کمک لازم دارن، به کسایی که بدشانسی آوردن در زندگی و اینها، بیاد و اینطوری کمکشون بکنه تا این انقدر هم گسترده باشه. یه کاری که بدون دولت شدنی نیست و اینا تونستن با این مدل دولت‌های رفاهشون انجام بدن، حالا یه خورده باش به شکل‌های مختلف. این جزء ارزشاشون از اون موقع هست، از قبل از نفت، صحبت نیمه قرن 20. نابرابری کم باشه جزء چیزایی که دنبالشن. نروژ البته از قبلم مثل سوئد و اینا هم حتی نبود، مثلا فاصله نداشتن آدم‌ها خیلی. اصلا نروژ آریستوکراسی خیلی بزرگ و قوی نداشته مثل کشورهای اروپایی دیگه، یا میگم حتی سوئدی که اینطوری کنارشه. از خیلی نظرها شبیهن سوئد و نروژ، ولی این یک فرقشونه. تو سوئد هم تفاوت بین مردم کم بود، ولی دیگه در نروژ خیلی کم بود. اقتصاد هم خیلی جاهاش حالتی داشت که ما بهش میگیم تعاونی، مثل کارخونه که کارگراش سهامشو دارن. یه مدل اقتصادی اینطوری فکر کنید، مزرعه‌ای که همه کشاورزایی که روش کار میکنن با هم مالکش هستن، مالکیت مشترک و یه جور اداره دموکراتیک و تصمیما رو با هم بگیریم و سود و ضرر رو با هم تقسیم کنیم و واحدهای کوچیک، روستاهای کم جمعیت، پخش و پلا، خیلی کم سرمایه مثلا جمع شد دست چند نفر. صنعت کشتیرانیش از اول یه طبیعت کوپراتیو و تعاونی و اینها داشت، بعدن صنایع دیگری هم بر پایه همین تعاونی‌ها درست شدن تو نروژ، از کشاورزی تا دامداری تا بیمه دریایی تا شیلات، نهادهای مالی. این باز یکی از مهمترین چیزایی بود که من قبلا که تاریخ توسعه نروژ خود پراکنده خونده بودم و اینا جا افتاده بود برام، یعنی منظورم اینه که نگرفته بودم این نکته رو، چون یه جور خاصی از بیزنس دیگه، یه جوری از بیزنسه که لازمش اینه که اعتماد بالا به هم داشته باشن آدما، و البته نتیجهش هم وقتی خوب و موفق پیش بره اینه که اعتماد آدما به هم زیاد میشه. و این جالب میشه وقتی بفهمیم اعتماد همین الان از ارزش‌های مهم جامعه نروژ بالاست، حواسشون هست که باید این رو بالا نگه داریم. و از مؤلفه‌های هم بوده که میبینیم مهم بوده از قدیم، امروز هم بهش افتخار میکنن، سعی میکنن مواظبش باشن و به کم شدنش هم حساس باشن. مثل برابری
مثل سیستم رفاهی، مثل سوسیال دموکراسی، مثل طبیعت دوستی، مثل همکاری، مثل چیزایی که حالا یه بارم قبلا توی ویدیوی دیگه ازشون صحبت کردیم. در ساختن فرهنگ نروژی جدید البته اخلاق پروتستان هم که اونم قبلا ازش صحبت کردیم یک پایه قوی بود در شکل دادن به فرهنگ جامعه، اونم کمک میکرد بهشون. باز بگم اینا به این معنی نیست که این جامعه هیچ چیز منفی نداشته و نداره دیگه، به این معنیه که از دل این تاریخ و این جغرافیایی که توش تهدید بوده و فرصت بوده، چیزای منفی بوده و چیزای مثبت بوده، چطوری تونسته داستان پیشرفت خودشو بنویسه و با امتحان و خطا راه خودشو پیدا بکنه. جنگ جهانی دوم هم که میدونیم نروژ اشغال شد، یعنی آلمان نازی اومد گرفت نروژ و جنگ و خرابی و اینها. بعد از جنگ هم از کشورهایی بود که در طرح مارشال با کمک‌های آمریکا رفت توی بازسازی، از جمله تقویت کردن همون سیستم دولت رفاه و سوسیال دموکراسی که از اول قرن 20 فرهنگ سیاسی مسلط داشت میشد، هم در سوئد هم در نروژ تقویت کردن اونو. ریز ریز داریم میرسیم به زمانی که نفت داره پیدا میشه. من قبلا قصه نفت نروژ رو شنیده بودم ولی همیشه از همون زمان کشف نفت، تاریخ قبلشون نمیدونستم. برای همین درست نمیفهمیدم چی شد که نروژیا وقتی نفت پیدا شد رفتن سراغ این که اینطوری مدیریتش بکنن، متمرکز مدیریتش کنن، دولتی مدیریتش کنن. چرا راه دانمارک رو نرفتن؟ چرا راه انگلیس رو نرفتن؟ چون اینکه تنها راهی که رفتن این نبود که حالا میگم چی کار کردن، ولی تنها راه که این نبود که، و این رو نمیتونستم براش جواب خوبی پیدا کنم چون نمیدونستم که جامعه نروژ قبل از نفت چه تجربه هایی کرده بود که وقتی به داستان نفت رسید بر اساس اون تجربه ها رفت سراغ این مدل. چه تجربه‌ای کرده بود؟ برگردیم دوباره سر صنعتی شدن نروژ. گفتیم چطوری صنعتی شد؟ با صنعت برقابی، با نیروگاه و سدسازی و اینها. خب اینا چطوری شروع کردن سدسازی و نیروگاه و اینا؟ یه چیزیه که بالاخره سرمایه میخواد که نروژ نداشت و تکنولوژی میخواد که در نروژ نبود. چیکار کردن؟ مسئله‌ای بود که باید حل میکردن. نیم قرنی نروژ با این مسئله درگیر بود. راه حل هایی رو داشت، بررسی میکرد و امتحان میکرد و خطا میکرد و این تجربه در کار کردن با شرکت‌های خارجی، در کار کردن توی یه صنعتی که منابعشو داری ولی سرمایه و تکنولوژی توسعه‌شو نداری، شد یک الگویی برای مدیریت کردن صنعت جدید نروژ یا صنعت نفت نروژ. درس‌های اون یعنی اینجا به دردشون خورد. چطوری؟ یک نمونه خیلی مهمش این سیستم امتیازدهی بود، امتیاز دادن. امتیازهایی که میگیم دوران قاجار میدادن، امتیاز تنباکو، امتیاز فلان، امتیاز به اون معنی. وقتی که تو صنایع آب کار میکردن یه سیستم امتیازدهی رو روال کرده بودن که بعدن وقتی هم نفت رو شروع کردن اولش با همون مدل رفتن جلو. روی چی سوار بود این سیستم؟ روی اینکه آقا این منابعی که طبیعی هست اینجا در نروژ هست، اینا همش مال همه مردم، دست دولته به نمایندگی از مردم و باید یه طوری توسعهش بده که منافعش برای مردم بیشینه بشه. این مال ملته، این مال همه است، نه اینکه مال شاهه. چون رو کاغذ خب میگم حکومت نروژ و حکومت ایران مثلا شبیه همن، هر دو پادشاهی مشروطن، اما شباهت عملاً به همون کاغذ محدوده. در نروژ چه در عمل چه در نظر این منابع ملت، بهره برداری درست ازش خیر عمومیه که وظیفه حکومته. وظیفه حکومت اینه که اینو محقق بکنه، یه طوری از این بهره برداری بکنه و استفاده بکنه که نفعش به همه برسه. همه جا به نفت اینطوری نگاه نکردن. اگه نگاه کنیم انگلیس چیکار کرد با نفت، آمریکا چیکار کرد با نفت، همین دانمارک کنار نروژ چیکار کرد، همه جا اینطوری نگاه نکردن به نفت واقعا، ولی نروژ اینطوری به نفت نگاه کرد. یه چیز دیگه هم اینجا هست که برای خود من جالبه، فکر میکنم ربط داشته باشه، جای اینو نخوندم به ذهن خودم رسید، که این که اصلا یه چیزی مشترک باشه، فهم این که یه چیزی هست که با چند نفر آدمای خیلی زیادی که خیلی با هم فرق داریم ما همه صاحبش هستیم، ما در مورد هیچی با هم موافق نیستیم ولی این مال جفتمونه، باید یه کاری بکنیم که بالاخره منافع این برای جفتمون تضمین بشه، تأمین بشه. وقتی میگیم که میگن نفت یا آب یا منابع طبیعی مال همه است، پشتش یک همچین فکریه. برای اینکه جامعه بتونه با همچین فکری کنار بیاد، بفهمتش و لوازمش رو ملزوماتش رو پیاده بکنه، یه درکی واقعا باید از این داشته باشه. سابقه این درک رو میتونیم توی کارهایی که اینا قرنهای قبل میکردن
ببینیم. مثلا ببین کشتی ساختن تو نروژ چطوری انجام میشد. یک کشتی بزرگ میخواستن بسازن، خیلی کار سختی. داریم میگیم شرکت‌های بزرگ و اینا هم در کار نیستن، خیلی کار باید بشه. چطوری میساختن اینو؟ میگیم شراکتی میساختن، نه شرکت سهامی خاص، یه جور تعاونی طوری. مثلا خیلی جاهای نروژ اینطوری بوده که همه شهر، همه محل، همه روستا با هم کار میکنن این کشتیه رو بسازن، یا این کشتی ها رو بسازن، تو این کشتی سازی کار میکنن که همشون در واقع توش سهام دارن، به یه معنی سودش قراره به همشون برسه. کارگرایی که تو کشتی سازی کار میکنن، ساپلایرایی که هر کدوم یه تیکه از کار رو دارن میکنن، یه قطعه‌ای، یک تجهیزی دارن میسازن، اینا همه با هم شریکن. قدیما یا اصلا بذار بگیم لیگ هانسا که گفتیم قصه شو یه دفعه در سده‌های میانه، از زمان چنگیزخان مغول، گفتیم اینا داشتن در شراکت با هم کار میکردن. شهرهای مختلفی در کشورهایی که الان یکی نیستن، از جمله شهری در غرب نروژ، اینا داشتن با دیگران با هم همکاری میکردن، منافع مشترک تعریف کردن. یا باز تو نروژ چند تا کشتی سازی توی منطقه با هم کوآپ درست میکردن، با هم همکاری میکردن. این با دیگری همکاری کردن سر منافع مشترک کاری که برای همه راحت نیست، تمرین میخواد. ما دیگه اینو میدونیم در جامعه ما سنتش قوی نیست. برای همین مهارت‌های با هم کار کردن در خلقیات ما خیلی نه مجالی برای پرورششون پیدا شده، نه اولویتی براشون حس شده واقعا، به خاطر اینکه واقعا لازم نداشت مرکزی کار خودشون میکرده دیگه. و در نتیجهش الان در قرن 20 ما میبینیم که توی خیلی از این مهارت‌ها خوب نیستیم. هدف مشترک تعریف کردن یه خورده سختمونه، مصالحه کردن سختمونه، اصلا پذیرفتن این که ما با هم فرق میکنیم و این کاملا اوکیه، این برامون خیلی راحت نیست، خیلی وقتا، و این خودشو خیلی جاها متاسفانه نشون میده. خب در اون جغرافیا در نروژ اینا بود و رشد کرده بود و این منابع، هر چیزی که تو طبیعت مال همه است. و وقتی اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 سرمایه گذارای گنده از خارج اومدن که همین آبشارا رو بخرن، نیروگاه برقابی اینجا درست کنن، با همین فهم مشترک رفتن سراغشون نروژیا، بهشون نگاه کردن، گفتن اینا اموال مشترک، اینا مال همه است، ما نمیتونیم بفروشیم، ما میتونیم یه جور امتیازی به شما بدیم، شما بسازین، مدتی بهره برداری کنین، بعدش این باید برگرده به ما، باید برگرده به دولت نروژ. کاری کردن که در نتیجهش الان بیشتر نیروگاه‌های نروژ مال نروژ، در واقع مال دولت حساب میشه. اولین امتیازنامه رو 1909 نوشتن، قانون تصویب کردن، شرکتایی که میخوان نیروگاه آبی بسازن، بهره برداری کنن، باید بیان امتیازشو بگیرن، مثل امتیازنامه‌هایی که تو ایران میدادن. منتها قانونش رادیکال بود برای اون موقع. واقعا قانونش میگفت همه چیزایی که زیر زمینه مال کل جامعه نروژ. اینطوری نیست که اینو که بگه همه خوششون بیاد. خب کشاورزا، زمیندارا اینا خوششون نمیومد، اینا فکر میکردن آبی که تو زمین ماست مال خود ما میشه، ما مالک انرژیش ماییم. ولی این قانون جلوی اون رو گرفت، گفت مال همه است، مال دولته. بعد نظام امتیاز دادن درست کرد. حالا دولت میتونه اینا رو اجاره بده با امتیازنامه به یک کسی، و این شد پایه یک فهم مهمی در نروژ، در جامعه، در دولت. گفتم ولی امتیازنامه ها در ایران هم امتیازنامه میدادن، دور از هم نیست شروعشون دیگه امتیازنامه ها در ایران و نروژ. ولی من فکر کردم یه خورده نگاه کنم به چند تا از شباهت ها و تفاوتاش، مقایسش واقعا در حد اطلاع و دانش خیلی محدود و ناقص منه، ولی فکر میکنم مقایسه مهم و آموزنده خیلی خوبی که آدمای واردتر اینو دقیق و روشمند انجام بدن. اینی که من میفهمم، ولی اینی که ایران و نروژ هر دو در موقعیتی هستن که یک امکانی دارن که خودشون نمیتونن ازش استفاده کنن. یک کارایی میشه کرد ولی ما نمیتونیم بکنیم، نه پولشو داریم نه تکنولوژیشو داریم که بیایم مثلا نیروگاه برقابی بسازیم، سرمایه خارجی لازم داریم. هر دو هم میرن سراغ این که با امتیازنامه دادن جذب سرمایه کنن. تو نروژ هم انگلیسی‌ها میان، همونطوری که تو ایران میان، آلمانی‌ها هم میان، امتیاز همین نیروگاه آبی و چوب بری و اینا. در نهایت هم در هر دو تا کشور این نظام امتیازدهی تونست اون سرمایه رو بیاره برای اینکه بخشی از این پروژه مدرن شدن رو پیش ببره. یه جا خیلی موفقیتش بیشتره، یه جا خیلی خیلی کمتر. نتیجهش چی شد در این دوتا؟ نتیجهش این شد که در ایران این نظام امتیاز دادن و اینا استقلال حکومت رو تا حد زیادی ازش گرفت. یعنی یه پول نقدی حکومت گرفت، کنترل رو از دست داد، قدرت زیادی داد به بعضی از شرکت‌های خارجی. در نروژ ولی به جز اینکه حالا این صنایع توسعه پیدا کرد، زیرساخت انرژی درست شد،
نفع عمومی مردم واضح بود، مخصوصا توی قراردادها نفعی که منطقه و مردم محل و اون شهری که سرمایه داشت میرفت و اونا باید میبردن خیلی شفاف توی قرارداد بود. منابع طبیعی نروژ تبدیل شد به یک چیزی برای هم رشد اقتصادی هم منافع عمومی منطقه‌ای، با نگاه حالا بلند مدت، با نگاه سازگار با محیط زیست در یه حدی که واقعا خیلی پیشروتر از استانداردهای اون روزه. شرایط ایران و نروژ البته یکسان نبود. ایران زیر فشار سیاسی خیلی شدید خارجی بود با استقلال کم. از اون طرف نروژ استقلال رسمی عملا هیچی نداشت، جزء سوئد بود، ولی یه حد خوبی از خودمختاری داشت و اون فشار خارجی رو هم که ایران داشت نداشت. ولی همچنان فکر میکنم تفاوتاش رو باید نگاه کنیم. توی خود امتیازهایی که میدادن باید نگاه کنیم. امتیازهایی که توی ایران خیلی وقتا انحصاری هستن، خیلی طولانی هستن و از اون شاید جالبتر چیزی که دولت ایران میخواد در قبال دادن اینها پول نقد و فوری بخشیش همین الان بده، بخوام خارج بعضی وقتا واقعا برای این میدن امتیازو، رویالتی و تعهد پرداخت پول در آینده هم. و این خب از همون اول معلومه نتیجه های متفاوتی میده در هر دوتا مدل. اگر خوب درست بشن و اجرا بشن و اینا، خود اون صنعت آب یا صنعت نفت یا خط آهن خودش بالاخره دستاوردی میتونست باشه. ولی اصلا قبل از این که به اونجا برسیم ساخته بشه بتونه باشه اینا، همین که نگاه کنید دوتا کشور دنبال چی رفتن یا تونستن دنبال چی برن، یه خورده نشون میدی که از اون اولی خورده متفاوت شروع میشه. نروژ در ازای این امتیازها اینو میگرفت که نیروگاهی که درست میشه برای منطقه برق تامین کنه، شرکت خارجی که میاد اینجا کار کنه تو منطقه خونه بسازه، مدرسه بسازه برای مردم منطقه، نه فقط برای کارمندای خودش. رشد صنعتیش رو در هم تنیده میکنه با منافع کوتاه مدت و بلند مدت اون منطقه. یا تو خیلی از امتیازنامه‌هایی که اون موقع نروژ به شرکت‌های خارجی میدن این ملاحظات محیط زیستی و توسعه پایدار و اینا هست اول قرن 20. یا این هست که اگه این سود تقسیم میشه در همون محل هزینه بشه یا سرمایه گذاری بشه. اینو من فقط حالا چند تا سرنخی رو که بهش رسیدم میگم واقعا موضوعی که خوبه به نظرم تحقیق درستی روش بشه. مطالعه تطبیقی این نظام امتیازنامه‌های ابتدای قرن 20 در ایران و نروژ، چون توی همینا تفاوت معنیداری هست. قراردادهای بهتری رو دنبالش رفتن و قراردادهای بهتری هم بستن، بهتر قرارداد میبستن. باز اینم ممکنه کسی بگه آدمای با کیفیت تری داشتن برای کار، اینم حرف غلطی نیست. جامعه توسعه یافته تر، باسوادتره. ما توی داستان نفت ایران تو دعواهای نفت گفتیم که ایران قراردادش با دارسی 16% باید از سود سهم میگرفت، بعد داشت دعوا میکرد که این سود ما کمه باید زیاد بشه و اینا. اون موقع یه نفر تو ایران نبود که بلد باشه بتونه بره دفترهای حسابداری دارسی رو بخونه بفهمه اینا این 16% رو دادن یا ندادن. دعوا میکردن همش سر اینکه 16 بشه 20، ولی یه نفری نبود که بتونه بره چک کنه که اصلا اینا چند درصد واقعا دارن میدن. اونی که دارن میدن چطوری دارن حساب میکنن. اینا رو نمیگم که بگم که مثلا وای قاجارها چه بی ارزه بودن، وای فلانها خیانت کردن، اصلا همچین داستانی ندارم. من یک درک درستی میخوام داشته باشم از این که چقدر اصلا جامعه میدونسته و چقدر میتونسته، چقدر این توانایی رو داشته تولید کرده بوده، توسعه داده بوده. وضعیت فقط مال زمان قاجار نیست. گفتم آخر دوران پهلوی، زمان انقلاب، نصف ایران هنوز بی سوادن. جامعه نسبت به دنیای اون روز کم اطلاعه. این رو به نظرم در ارزیابی امروزمون هم داشته باشیم تو ذهنمون که یک قدم مهم در راه این که وضعمون بهتر بشه اینی که دانش خودمون رو بیشتر کنیم و بیشتر و بهتر بدونیم. بیشتر بدونیم خوشبختمون نمیکنه، ولی ندونستن قطعا جلوی خوشبختیمون رو میتونه بگیره. اینو دیگه تو شکی نداریم. پس امتیازنامه ها رو دو جور مختلف بهش نگاه کردن، دو جور جواب متفاوت هم گرفتن. در ایران استقلال اقتصادی و سیاسی کم بود، کمتر شد، نارضایت های اجتماعی هم آمد پشتش، چیزی هم از اینا خیلی برای ایران در نیامد. در نروژ ولی استقلال سیاسی و اقتصادی تقویت هم شدن، زمینه ساز استقلال کامل کشور شد اول قرن 20 و میگم دیگه اصلا یک مسیر دیگری رفت. یک کشور دیگه هم که خوبه تو مقایسه اینطوری بیاد ژاپنه.
ژاپن هم منابع طبیعی داره، اونم تو همین دوره‌های خود زودتر میخواد عقب ماندگیش رو در توسعه جبران بکنه. ژاپن هم تکنولوژی و پول رو نداره و ژاپن هم شبیه ایران و برخلاف نروژ زیر فشار و تهدید خارجی از جمله بعضی از همون کشورهای صاحب تکنولوژیه و یه تفاوتش هم اینه که ژاپن خیلی سریع این مسیر رو میره. خیلی تو ژاپن توسعه رو با نقش خیلی زیاد و بزرگ دولت انجام میدن، اصلاحات زمان میجی و البته مشارکت بخش خصوصی با پول مالیات و وام خارجی و سرمایه گذاری دولتی و این حالا سرنخ برای کنجکاوی های بعدی. ولی داستان این که ژاپن رو هم کنار اینا نگاه کردنش به نظرم جالبه. حالا برگردیم بچسبیم به همون داستان نروژ. نروژ این سابقه رو داره از دهه‌های اول قرن 20. وقتی داریم نزدیک میشیم به کشف نفت در نروژ، وضع نفت دنیا چیه؟ نفت داره از کجا میاد؟ بیشتر نفت داره از خاورمیانه میاد، از عربستان و ایران و عراق و البته حالا آمریکا و شوروی و ونزوئلا و مکزیک و اینا هم در رده‌های بعدی هستن. منتها ایده اینه که خب بیشتر نفت زیر زمین‌های خاورمیانه است. یه زمانی فکر کردن شاید آمریکای لاتین داشته باشه و اینا، نداشت دیگه، تمرکز رو خاورمیانه بود. بزرگترین مصرف کننده هم آمریکاست، دنبالش هم اروپای غربی که برای اقتصاد رو به رشدش بعد از جنگ نیاز زیادی داره به انرژی، بعدش هم ژاپن و شوروی و حالا دیگران، اقتصادهای رو به رشد و بزرگ دنیا. جهش بزرگ اقتصاد و صنعت داره با انرژی نفت اتفاق میفته. قبلش با انرژی زغال سنگ یه پرشی کرده بود، با گسترش راه آهن یه کاری کرده بود که بشه چیزهای سنگین و برد جاهای دور. حالا با نفت کارهای خیلی رفته بود بالاتر، چون از یه حجم کمتری میشد انرژی خیلی زیادی گرفت. فکر کن شما اون یه باک بنزینی که میزنی از تهران میری تا اصفهان، اون انرژی رو اگه می‌خواستی از زغال سنگ بگیری چقدر زغال باید با خودت میبردی، چقدر آلودگی بیشتر بود، چقدر آسیبزاتر بود. نفت خیلی متراکمتر، خیلی تمیزتر و با بهره‌وری خیلی بالاتر آمد جهش صنعتی رو ممکن کرد. منبع خیلی مهمی بود، ولی خب 7 تا شرکت بودن، 7 خواهران نفتی، بیشتر بازار دست اینا بود، از تولید تا توزیع، و نفتم ارزون بود و فراوون بود و شرایطم حالا بین دو جنگ که حالا دیگه خیلی پایدار بود، در طول رشد انفجاری بعد از جنگ هم کمابیش خوب بود دیگه. همه مصرف کننده های عمده هم راضی بودن. منتها تو این دهه‌های وسط قرن 20 بازار خود نامطمئن شده بود. در ایران جنبش ملی شدن نفت راه افتاده بود با رهبری مصدق 1953. ملی شدن نفت ایران این برای کشورهای غربی مصرف کننده نفت یک تهدیدی بود با اون وضعیت و نهایتاً هم خودشون وارد شدن و وقتی احساس کردن کنترل ممکنه از دست بره، با یک مداخله نسبتاً ارزون و در کوتاه مدت جمعش کردن، یعنی دسترسیشون رو به نفت دوباره تضمین کردن. مداخله‌ای که البته کوتاه مدت و ارزون بود ولی خب اثرات بلند مدت بسیار زیادی داشت. ولی همین وضعیت تو ایران این یه زنگ خطری بود که اوضاع میتونه ناپایدار بشه، چون فقط هم به همون محدود نموند. اون 1953 بود. 1956 جمال عبدالناصر کانال سوئز رو ملی کرد. باز دوباره اینم مسیر نفت اروپا بود. کشورهای غربی اومدن دخالت نظامی کردن، گفتن این جای خطرناکه، نمیتونن بیخیال باشن نسبت بهش. 2 سال بعد در عراق کودتا شد، پادشاهی افتاد، ناسیونالیسم عربی اونجا هم صداش بلند شد. اینم یه خورده ممکن بود که 2 تا راهنما به سمت شوروی بزنه و اون منابع ارزون و پایدار و بی دردسر نفت با ریسکای تازه‌ای دارن مواجه میشن. در دهه 50 میلادی، دهه 30 خورشیدی این وضع هست تا دهه 60. دهه 60 توی اروپا یک کشف غافلگیر کننده میشه. در هلند آخر دهه 50 یک میدان گازی پیدا میشه در خشکی، میدان گرونینگن، که بعد دیدن او عجب میدان بزرگیه، چقدر گاز اینجا هست. تو خشکیه ولی خب نزدیک دریای شمال هم هست. برای همین بعضی هم فکر میکنن که اینجا بود شاید تو دریای شمال هم باشه و این خب شاخک این کشورهای اطراف دریای شمال رو تیز کرد. چیزی نبود که قبلا اصلا بهش فکر نکرده باشن، چیزی بود که اتفاقا فکر کردن، بررسی کردن، گفته بودن نیست. سازمان زمین شناسی نروژ گفته بود ما مطالعه کردیم اونا خیلی بعیده تو این آبهای ساحلی ما که در مقیاس زمین شناسی تازه هم آبگیری شدن اون زیرش نفت و گازی پیدا بشه، بهتر خودمون رو علاف نکنیم. ولی این گرونینگن که پیدا شد یه خورده شاخک‌ها تیزتر شد، دوباره شاخک‌ها تیز شد و شرکتایی که کار اکتشاف و حفاری و اینا میکردن
اینا سر کله‌شون اینجا پیدا شد. از جمله یک شرکت آمریکایی فیلیپس که سالها بود در اوکلاهاما کار کرده بود. اوکلاهاما تو چنل بی گفتیم یه دفعه که چطوری زیر پای بومیان از همه جا رانده شدهش یهو زد و نفت پیدا شد و اینا اول یهو خیلی خوشبخت شدن و بعدش هم خیلی بیچاره شدن. این شرکت فیلیپس هم اونجا کار کرده بود. بعد اومده بود ببینه اروپا چه میتونه بکنه، از جمله در دریای شمال. این میدان گرونینگن الان دیگه میدونیم خیلی بزرگه، این بزرگترین میدان گازی توی خاک قاره اروپا است و خیلی نزدیک همون جایی بود که گفته بودن خبری نیست و اینا رفتن و مطالعات زمین شناسی رو ادامه دادن. اون شرکت هم اومد اینجا ببینه کجا میتونه لایسنس حفاری بگیره. رفت هلند که خب شل هست و اکسون هست و آلمان هم یکی دیگه هست و رفت سمت بریتانیا هم یکی هست و دانمارک هم یکی زودتر رسیده امتیاز انحصاری گرفته. اینا رسیدن به نروژ که حالا ساحل خیلی بزرگی هم داره بر دریای شمال. اینطوری نروژی که حالا کشوری که گفتیم صنعتی شده، دموکراسی هم داره، فسادم توش خیلی کمه، کیفیت حکمرانیش با شاخصهای اون موقع خوبه، قابل قبول حداقل. الان میخواد بره ببینه با این پدیده جدید چه کار میتونه بکنه. فیلیپس اومد اولش گفتش که ما یه پولی بدیم مجوز اکتشاف بگیریم بریم بگردیم دیگه. نروژ با اون تجربه قبلی که داشت از صنعت برق آبی گفتن نه ما همچین چیزی رو نمیتونیم بپذیریم. حالا اون موقع تازه اصلا معلومم نیست آب نروژ کجاست، مرز دریایی نروژ و دانمارک و اینا اصلا همه داستان داره. مرزهای دریای شمال توافق نشده باید تقسیم بشه، ولی این باعث شد که اینا بگن که بجنبیم سریعتر تقسیم کنیم. به یک توافقی رسیدن، یه طوری شد تقسیم بندی که اتفاقا برای نروژ خیلی هم خوب شد، برای یکی مثلا دانمارک خیلی هم جالب نشد. یک مذاکرات جالبی بین کشورهای اطراف دریا، کاری هم نداریم به اینکه حالا بر اساس چه اصولی تقسیم کردن از اون وسط، ولی نهایتا نروژ حالا یا با شانس یا با کمک بزرگی از بریتانیا سهم خیلی زیادی از دریای شمال نصیبش شد. و خود این مذاکرات و چطوری توافق کردن اینا قصه جالبه. یه چیزی من شنیده بودم که آره تو مذاکرات نروژ و دانمارک وزیر خارجه دانمارک خیلی نوشیده بوده و اینا، وقتی داشتن میکشیدن که مرز کجا باشه، مرز آبی، این دستش لرزیده یه طوری کشیده یه مثلا کلی میدان‌های نفتی افتاده تو خاک نروژ، تو آب‌های نروژ. داستان ساختگیه و داستان بامزه‌ای. منتها خلاص اینجا توافق کردن وقتی که هنوز نمیدونن دقیقاً عواقبش چیه. بعدن هم دانمارک هم انگلیس دیدن که چند کیلومتر اگر اون طرف در مرز رو کشیده بودن خیلی تفاوت میکرد براشون، چون یه میدانهای بزرگی نزدیک همون مرز تو آبهای نروژ پیدا شد. تهش این که واقعا سهم نروژ از منابع این دریا خیلی زیاد شد. با این ساحل طولانی، حالا رابطه‌ش هم با آمریکا خوبه. تو دوره هم هستیم که آمریکا خیلی قدرت مسلطه در اروپا و اروپای غربی. شرکت‌های آمریکایی میاد، فیلیپس میاد اینجا که بتونه کار کنه و بگرده در آبهای نروژ دنبال نفت در دریای شمال. نروژ دوباره یعنی میرسه به همون جایی که نیم قرن پیش سر توسعه صنعت برق آبی بود. دوباره تکنولوژی میخواد که نروژ نداره و سرمایه‌ای که نروژ نه نداره، یه مقدار داره ولی نمیخواد بیاره وسط. نمیخواد شرکت‌های نروژی این پولو از نروژ بیارن توی این کاری که یه خورده قمار، معلوم نیست توش نفتی پیدا بشه یا نه، اگه پیدا بشه کی باشه، کجا باشه، چقدر باشه، بشه درش آورد، بشه آوردش. خیلی نامطمئنه. دوره هم هست که بحران توریه در خیلی از کشورهای اروپایی. میگن اصلا تو نروژ ماشین نمیشه خرید، ممنوعه، چون ارز خارج میکنه. ارزم انقدر کمه دولت نمیتونه بذاره اینطوری ارز خارج بشه. بر همین خیلی تمایل نداره که شرکت‌های نروژی بخوام بیان تو این کار سرمایه گذاری بکنه. ولی خب سرمایه گذاری عظیمی میخواد برای اینکه ببینه کجا نفت هست. و همینجاست که فرق کارهایی که کشورهای مختلف کردن مشخص میشه. فرقش رو بخوایم ببینیم واقعا جای دوری لازم نیست بریم. نروژ و دانمارک خیلی به هم شبیه هم هستن از خیلی نظرها، ولی راهی که رفتن خیلی متفاوته. دانمارکی که در زمانی نه چندان دور حاکم بود اصلا بر نروژ، حالا هم داره همزمان با نروژ تقریبا داستان نفتش رو شروع میکنه با یه فرقایی. اول اینکه اولش امید نفت پیدا کردن در آبهای دانمارک خیلی بیشتر از نروژ. امروز میدونیم که نهایتا نروژ خیلی بیشتر نفت و گاز داشت، ولی اولش معلوم نبود اینطوری باشه. انتظار یه خورده برعکس بود.
از اون مهمتر ولی شکل برخورد دانمارک با این منبع تازه پیدا شده. در نروژ که اون سنت امتیازها و کانسشن ها اینا بود، گفته بودن همه هر چیز زیر زمین مال همه است، در واقع کنترلش دست دولته و دولت اینو کنترلش رو نمیخواد بده بره. رفتن نروژی‌ها سمت اینکه خیلی با احتیاط و خیلی قدم به قدم برن جلو و سر فرصت یک شرکت دولتی بزرگی درست کنن که از طرف دولت کنترل کنه این منابع جدید و توسعه‌اش رو. در دانمارک هم قانونگذاری کرد برای صنعت نفت، ولی نرفت شرکت نفتی بزرگ درست کنه همه چی رو بفرسته زیر کنترل اون. در دانمارکی که سنت لیبرال قوی تر بود، توسعه صنعت نفت بیشترش با بخش خصوصی بود و البته کوچیک. در نروژ دولتی بود و خیلی بزرگ. این تفاوت از اول بود، بعدن که به بهره برداری رسید ادامه هم پیدا کرد. حالا میگم منابعشون هم خیلی فرق میکنه، ولی بعدن توی استفاده از منابع هم نروژ پول نفت رو استفاده کرد، مثلا سیستم تامین اجتماعیشو قوی بکنه، گسترده بکنه. دانمارک استفاده کرد که رشد اقتصادی به دست بیاره باهاش و سریعتر خودش از نظر انرژی مستقل بکنه که اتفاقا بعدن هم کمکش کرد راحتتر از بقیه و سریعتر از بقیه سویچ کنه به انرژی های تجدید پذیر. فرایند در دانمارک به سریعتر به نتیجه رسید، در نروژ آهسته تر و اثرش هم دیرتر معلوم شد، ولی البته خیلی هم بزرگتر بود. همین مقایسه رو میشه بین نروژ و انگلیس هم انجام داد. انگلیس هم نفتش رو با شرکت‌های خصوصی جلو برد و همینطوری خصوصی هم موند و این یک مناظره دنباله‌داریه که تا الان هم هست، مخصوصا حالا جلوتر که برسیم که نروژ با پول نفتش چیکار کرد و دانمارک چیکار کرد و انگلیس چیکار کرد. این مناظره مخصوصا بین نروژ و انگلیسش جالبتر هم میشه. تفاوت اصلی ولی گفتیم از تجربه آمد. از تجربه قبلی نروژیا به اینجا رسیدن که ما نه تنها مالکیت اینها رو میخوایم، یعنی اصلا اینا مال همه است، قرار نیست خصوصی بشه، دولت باید مالکیتش رو داشته باشه، کنترلش رو هم باید تا حد زیادی نگه داره. قانون گذاشتن، قانون کانسشن گذاشتن که شرکت‌ها یه مدت محدودی میتونن برن در جای مشخص شده دنبال نفت بگردن، یعنی دریا رو بلوک کردن، گفتن این بلوک‌ها مال این شرکت، یه مدت مشخصی هست، تو این مدت میتونی و باید بری بگردی. اگر مدت تموم شد و کار نکردی یا کار کردی و چیزی پیدا نکردی، باید اینو پسش بدی به دولت. نصف دریای شمال رو اونطوری تقسیم کردن بین شرکت‌های مختلف. نروژ هم بیاد یه جوری به این شرکت‌ها امتیاز بده که انگیزه داشته باشن بیان اینجا کار کنن دیگه، مثلا نرم بریتانیا کار کنن، بیاد اینجا کار کنن. یه خوش شانسی هم که نروژ آورد این بود که تو اون دوره‌ای که امتیاز خیلی میداد به این شرکت‌ها، اینا خیلی پیدا نکردن. خیلی از منابعی که بعداً پیدا کردن در اونجاها رو اون موقع پیدا نکردن. وقتی پیدا کردن که قوانین عوض شده بود و نروژ بر خودش دست بالاتری گرفته بود توی قراردادها. یه چیز دیگری که اینجا برای من جالبه، برخورد خیلی محافظه‌کارانه دولت نروژ. گفتم همه شرکت‌ها رو آورده بودن اینجا، خارجی بود. دولت نروژ نذاشت نروژیا بیان تو. وقتی شرکت‌های خارجی توجهشون زیاد شد، بودن شرکت‌های نروژی که تو کار کشتی سازی بودن، صنایع فلزی بودن، یه خورده با خارج ارتباط داشتن. اینا می‌دیدن شرکت‌های خارجی همش از نفت نروژ میپرسن و اینا هم خواستن بیان توی بازی، ولی دولت نروژ گفتش که نه، اینا اگه بیان سرمایه گذاری کنن، هزینه کنن، پول بره و پیدا نشه چیزی، این اقتصاد کوچیک و آسیب پذیر ما خیلی ضربه میخوره از این نشتی سرمایه. ما نمیخوایم شرکت‌های نروژی بیان توی بازی. چند سال این حفاری‌ها ادامه پیدا کرد تا 1969 شب کریسمس نفت پیدا شد. یهویی واقعا بهترین کادوی کریسمس تاریخشون اون سال نروژیا گرفتن. احتمالاً مدت‌ها بود میگشتن، چیزی پیدا نکرده بودن دیگه، داشتن بیخیال میشدن، میخواستن ول کنن. دولت نروژ هم میگفت اگه ول کنین برین باید خسارت بدین این یه بلوک آخر رو. و در آخرین تلاش‌ها، در آخرین روزها، شب کریسمس سال 69 فیلد اکوفیسک، میدان اکوفیسک پیدا شد و افسانه نفت نروژ شروع شد و تاریخ و داستان نروژ عوض شد. همه نفت و گاز نروژ زیر دریاست، یعنی استخراجش گرونه، تکنولوژی لازم داره. اولین جایی که پیدا شد برای اون موقع عمیق بود، 60 متر زیر سطح دریا. برای الان که حالا تا 3000 متر زیر سطح دریا هم تأسیسات دست میشه و لوله میکشن، چیز زیادی نیست.
ولی برای موقع زیاد بود. حفاریش دراماتیک بود. وقتی پیدا شد خبرش اومد نروژی، حالا خوب خوشحال بودن خبرها رو شنیدن، ولی معلوم نیست درست چه خبر شده. معلومه که بله نفت هست و زیادم هست، طول میکشه که بفهمن این میدانی که پیدا شده عظیمه، هم اینجا نفت زیاده، هم کلا در این دریای شمال مثل که نفت خیلی زیاده. بعد توجه شرکت‌های نفتی به نروژ زیاد میشه، حالا همه میخوان بیان نروژ. بعد دولت هم اومده قراردادش رو با این شرکت‌ها بازنگری کرده از نظر مالیات و رویالتی و اینا، هی میخواد که درآمد نفت از دستش در نره دیگه. همون داستانی که برای ایران هم مسئله بود از نیم قرن پیشش، میخواستن سهم نهاییشون رو بیشتر بکنن در حالی که نه سرمایه داشتن نه تکنولوژی داشتن. نروژ تو اون میدان اولی که پیدا کرده بود 50-50 بود سهمش، حالا از رویالتی و مالیات، که این کم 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 آمد تا در دهه‌های بعد رسید به 80-20. تا این مسیری خب پر از مذاکرات و چالش و تهدید شرکت‌ها به اینکه ما میریم بیرون نمیتونید استخراج کنید، و از اون ور پیشرفت صنعت در نروژ، و از این ور خب اینها قوانین جدید و مالیات‌های جدیدی که اضافه کنن که اصلا شرکت‌ها نفتی مالیات اضافه باید بدن و خلاصه اینطوری ببرن بالا. اینا حالا جزئیاتشه، ولی کلیتش که نگاه کنیم یه برخورد جالبی کرد نروژ با این قصه. یک اصول 10 گانه‌ای نوشتن، 10 فرمان که ما این نفتمون رو چطوری می‌خوایم مدیریت، که همونی که میگم یه پایش اینه که این مال همه مردمه، یعنی نفعش باید به همه برسه. بعدم به شیوه مرسوم نروژی یک شرکت نفتی بزرگ درست کنیم، بعد یک نهاد نظارتی درست کنیم و اینا 2 سازمان مختلف باشن، تو یه سازمان نباشه. اینا تو همون سالهای اول داره اتفاق میفته. از وقتی که نفت پیدا شد تا بهره برداری از اولین چاه، اوایل دهه 70 شرکت استات اویل رو درست میکنن. گفتن حالا از هر لایسنسی که میدیم تو این دریا 50% مال این شرکته. شرکت‌های خارجی هم باید بیان با اینا کار کنن. سودم باید قسمت بشه، بهره برداری هم باید با همکاری باشه. این هی به این شرکت قدرت داد و هی هم تکنولوژی شروع کرد این شرکت توسعه دادن برای اینکه بتونه بیشتر و بهتر کار بکنه خودش. بعد جدا هم بود، اینا کار تجاری رو میکردن، یک شرکت دیگری کار نظارتی رو میکرد. جدا کردن این 2 فانکشن نظارتی و تجاری باز یه کاریه که همه کشورها نکردن. کار مهمتری که باید انجام میشد این بود که اصلا باید صنعت نفت درست میشد برای نروژ، یه صنعتی که بتونه نفت رو بیاره. مخصوصا همون فیلد اکوفیس که اولی که پیدا شده بود این دور بود از ساحل، این تا جایی که میشد تو محدوده نروژ باشی و از ساحل دور باشی دور بود، و نفتی هم بود که بازارش اروپا و انگلیس بود. این که حالا 300 کیلومتر رو بکشی بیاری نروژ اینجا پروسسش کنی بعد بفروشی به اروپا سخت بود از نظر فنی، نمیتونستن. معنیش این بود برای استات اویل که باید یک صنعت نفتی راه مینداخت که بتونه این کار رو خودش بررسی کنه، ببینه که چطوری میتونه انجامش بده، چه باید بکنه. این شد که اصلا استات اویل شد شرکتی که بتونه کار فنی توسعه و بهره برداری رو انجام بده، فقط صاحب میدان نباشه. بعد کمک کنه شرکت‌های نروژی درست بشن، رشد کنن که کم کم اونا هم بتونن کار کنن، این صنعت بتونه خودش توی نروژ شغل درست بکنه. اونم کار چالشی بود. شرکت‌های آمریکایی از تگزاس، فرهنگ تگزاسی، پاشن بیان توی نروژ با یونیون و اتحادیه کارگری و اینا بخوان کار بکنن. اونم داستان پرچالشی بود. داستان این که چقدر سانحه اتفاق میافتاد، چقدر آدما میمردن، سوانح کوچیک، حادثه‌های بزرگی که چند تا کشته بده، استانداردها سختگیرانه تر بشه. اینم باز یه مسیریه که داره و ادامه داره دیگه. یعنی از اون موقع شروع شده ادامه داره. گفتن یه زمانی ما می‌خوایم یه صنعتی بسازیم که اصلا توش بشه اشتباه کرد، جای اشتباه داشته باشه، نه یه صنعتی که وقتی سانحه پیش آمد بخوایم وایسیم بگیم تقصیر این بود این کوتاهی کرد. یه کاری باید بکنیم که هم اشتباه‌ها رو کم کنیم در واقع، ولی هم اثر اشتباه رو کم بکنیم و بهش جای اشتباه وجود داشته باشه. ته حرف ولی اینه، با کمک اون تجربه فنی چند قرنه در صنعت کشتی سازی و دریا و تجربه چند دهه‌ای در مدیریت سرمایه و شرکت‌های خارجی یا صنعت آبی، نروژ کم کم صنعت نفت فراساحلش رو توسعه داد. صنعت زیر دریاییش خیلی پیشرفته شد در دنیا و بعداً هم دیگه از 6-7 سال پیش اون شرکت استات اویل هم با اسم جدید اکوینور شد یکی از شرکت‌های بزرگ نفتی و بعداً انرژی در دنیا. فکر کنم داستان خود صنعت نفت نروژ تا همینجا بسه. دیدیم که نروژ قبل از کشف نفت کشور فقیری نبود، توش نهادهایی درست شده بود، تثبیت شده بود،
سنت‌های سیاسی و اقتصادی بود توش که اینا همه کمک کردن که نروژ از وقتی امکان وجود نفت توش پیدا شد یک مسیر کم ریسک و کم آسیبی رو طی بکنه. توی این 5 دهه بعد از کشف نفتش پر از اشتباه وقتی وارد جزئیاتش بشیم و پر از یادگیری و اصلاح مسیر. بر ما ولی هنوز سوالای زیادی مونده. ما فهمیدیم که نروژ در لحظه‌ای که نفت رو پیدا کرد وضعش چی بود و چی کمکش کرد که از اول قدم‌ها رو برای درست کردن این صنعت یه طور دیگری برداره. اینا رو فهمیدیم، ولی هنوز نفهمیدیم نروژ با پول نفتش چی کار کرد. این سوالیه که الان میتونیم شروع کنیم دربارش صحبت کنیم، چون نروژ همیشه به عنوان یک نمونه از کشورهای کم تعدادی شنیدیم که نفت اقتصادشون رو بیمار نکرد. نروژ نفتی شد ولی مست نفت نشد، نه اقتصادی نه سیاسی. دید نروژ که نفت چطوری دموکراسی ها رو ضعیف میکنه و میدون میده به دیکتاتوری و یه کاری کرد که نه تنها از آسیبهاش در امان باشه، بلکه اتفاقا یه طوری از این ثروت هنگفت استفاده بکنه که روشش درسی بشه و بسیاری کشورهای دیگه بخواین که بیان و از سیستم نروژ الهام بگیرن و یاد بگیرن. نروژ شد یک استثنایی در کشورهای نفتی با سیستم خیلی شفاف، فساد خیلی کم، دموکراتیک، با برابری بالا که واقعا از این نظرها هیچ شباهتی به کشورهای نفتی دیگه ایران و ونزوئلا و روسیه و عربستان و اینها نداره. چیکار کرد نروژ؟ چطوری نفتش رو مدیریت کرد؟ اونو توی یک ویدیوی بعدی ببینید.